امشب در 24 آغاز جلسه دولت ائتلافی اسرائیل برای بررسی توافق آزادسازی گروگانها. هآرتز میگه حماس در چارچوب این توافق قرار 30 کودک، 8 مادر و 12 زن دیگر رو آزاد کنه. حمله آمریکا به مواضع و پرسنل نیروهای نیابتی ایران در عراق. پنتاگون گفته جنگنده A330 حدود 5 تا 8 شبه نظامی رو کشته. بازداشت 3 نفر در پرونده سوء قصد به جان سیاستمدار اسپانیایی. پلیس گفته درباره ارتباط مهاجمان با جمهوری اسلامی مشغول تحقیقه. و سریع‌ترین رشد مهاجرت در جهان طی 3 سال اخیر به نام ایرانیان. نتایج یک تحقیق نشون میده مهاجرت از ایران بین سالهای 2020 تا 2021 افزایشی 141% داشته. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. روزنامه هآرتز میگه جلسه دولت ائتلافی اسرائیل برای بررسی پیشنهاد توافق آزادسازی 30 کودک، 8 مادر و 12 زن از دست حماس شروع شده. پیشتر رویترز گزارش داده بود مذاکرات با میانجیگری قطر برای آزادی گروگانها از دست حماس در مراحل پایانی قرار داره. رویترز میگه در چارچوب این توافق اسرائیل قرار 150 زندانی فلسطینی رو آزاد کنه. در میانه گزارش‌ها درباره آتش بس دست کم 4 روزه به عنوان بخشی از توافق، سخنگوی حماس اعلام کرده توافق آزادسازی شماری از زنان و کودکان برای رهبران شاخه نظامی حماس قابل قبوله. شاهد تصاویر زنده هستید از تجمع خانواده‌های گروگان‌های اسرائیلی در تل‌آویو. و اما در نشانی جدی از تشدید درگیری در خارج از غزه هم گزارش‌های اولیه حاکی از اونی که خلیل خراز معاون فرمانده نظامی حماس شاخه لبنان ترور شده. 3 عضو دیگر حماس هم در این حمله پهپادی که به نظر میرسه ماشین آقای خراز رو هدف قرار داده کشته شدند. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو به ما پیوسته با جزئیات بیشتر در مورد این توافق احتمالی برای آزادی گروگانها. بابک. فرداد، در 47مین روز از جنگ یک شب بسیار دراماتیک بر اسرائیل می‌گذرد. نمیشه گفت که برای اسرائیلی ها شب بسیار شادی آفرینی هست، اما نمیشه هم گفت که شب غمگینی هستش. در هر صورت امکان این وجود داره که بسیاری از خانواده ها با امید امشب را بخوابند و شاید فردا بتوانند خبرهای خوبی برای آزادی عزیزانشون به دست بیارن. اما بیاییم یک ترتیبی به آنچه که قراره اتفاق بیفته بدیم. در حال حاضر کابینه جنگ در تل‌آویو در حال تشکیل هستش و در اون آخرین تصمیمات در این رابطه گرفته خواهد شد. پس از اون فوری کابینه دولت آقای نتانیاهو تشکیل میشه تا بتونن که این قانون را تصویب بکنن که این توافق به انجام برسه. در حال حاضر 4 تن از وزرای کابینه آقای نتانیاهو گفتن که به اون رأی منفی میدن. این میتونه که دردسر بزرگی را برای آقای نتانیاهو ایجاد بکنه، اما در اسرائیل گفته میشه که در دست آخر آقای نتانیاهو میتواند که این توافق را به تصویب دولت خودش برسونه. پس از اون یعنی فردا 24 ساعت وقت هست تا کسانی که مخالف این توافق هستند دادخواست خودشون و مخالفت خودشون رو به دادگاه عالی کشور بدن و در عرض 24 ساعت دادگاه عالی هم باید به این مسئله رأی بده که اون هم به نظر نمیاد که دادگاه عالی کشور به چنین مسائلی دخالت بکنه و دادخواست اونها را حتما رد خواهد کرد. پس از اون هستش که این توافق مورد اجرا قرار میگیره، یعنی دقیقاً یا پنجشنبه شب و یا جمعه این توافق به انجام خواهد رسید و عملی خواهد شد و همانطوری که گفتی قرار هستش که 30 کودک، 8 مادر و 12 زن سالمند و بیمار آزاد بشن. قرار بود که 50 تا همه بچه ها و مادرها باشن، اما حماس میگوید که اون نمیداند که همه گروگانها کجا هستند و باید به دنبال اونها بگرده. در نتیجه تنها همین 50 نفر را
را آزاد میکنه. هر روز از 4 روز یک مقداری از این تعدادی از این گروگانها آزاد میشن و در مقابل هم اسرائیل همانطوری که گفتید 150 زندانی زن و نوجوان را که دست به قتل نزدن را آزاد خواهد کرد. بسیاری از این زندانیان ساکنان کرانه باختری هستند و به اون سو خواهند رفت و به خانه های خودشون در کرانه باختری باز خواهند گشت. در کنار اون در روزهای پس از این 4 روز، یعنی وقتی که آتش بس به پایان برسه، حماس این فرصت را خواهد داشت که در این 4 روز به دنبال کودکان دیگر و مادران دیگری بگرده و اونها را پس از این 4 روز با هر روز 1 روز آتش بس و 3 زندانی هر یک از گروگانها را میتونه آزاد بکنه. همه اینها در حینی هستش که سوخت و مواد غذایی هم در همین 4 روز به حماس خواهد رسید. البته باید گفت که اینها باید به بیمارستانها و مکانهای غیر دولتی برسند و در کنار اون پس از اون ارتش اسرائیل میگوید که دوباره جنگ را با تمام قدرت فرداد آغاز خواهد کرد. نگرانی در اسرائیل در این هستش که در این روزها که در هر روز هم حدود 6 ساعت پهپادهای دیدبانی ارتش اسرائیل نمیتونن بر فراز حماس بر فراز غزه طبق توافق پرواز بکنن، صدمه جدی به هجوم و حملات اسرائیل وارد بکنه. اما تمامی ژنرال‌های ارتش اسرائیل با این توافق موافقت کردند و قریب به اتفاق گفتند که بهتر است که جان افراد را در حال حاضر نجات داد، زیرا پس از هجوم اسرائیل به جنوب نوار غزه و به خان یونس دیگر در آن صورت مسئله بسیار سخت خواهد بود. ممنونم از تو. ممنونم. بابک اسحاقی خبرنگار ما در تل‌آویو. مقامات لبنانی میگن در حمله سه‌شنبه اسرائیل به روستای تیر حرفا در جنوب لبنان 2 خبرنگار شبکه المیادین کشته شدند. بنا به این گزارش 1 نفر غیر نظامی دیگر هم که این تیم خبری رو همراهی می‌کرده در جریان این حمله کشته شده. هویت افراد کشته شده فرح عمر خبرنگار و ربیع المعماری تصویربردار شبکه المیادین اعلام شده. هیئت مدیره شبکه المیادین در بیانیه گفتن بر این باورند که اسرائیل عمدن و به طور مستقیم این تیم خبری رو هدف قرار داده. دفتر رسانه حماس هم گفته قتل این روزنامه‌نگاران رو تلافی میکنه. به گفته کمیته حفاظت از روزنامه‌نگاران از ابتدای درگیری بین اسرائیل و حماس دست کم 50 خبرنگار کشته شدند. اسرائیل ربی رو کشت. اسرائیل فرح این دختر جوان 25 ساله ما رو هم کشت. او فقط اونجا رفته بود که گزارش تهیه کنه. به تنهایی زیر یه درختی اون حوالی نشسته بود، جایی که هیچی نبوده، نه سکوی پرتاب موشک، نه ارتش، نه عضوی از اعضای حزب الله و نه جنگ. فرح اونجا روی یه صندلی پلاستیکی زیر یه درخت با ربی نشسته بودن که هدف حمله قرار گرفتن. مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما. آقای فرهمند، حالا وضعیت در غزه خب یکم متفاوته، برای اینکه بمباران سنگین هست، خبرنگاران وسط این جمعیت و گروه حماس طبیعتاً هستن، اما در لبنان شاید خیلی ها بر این باور باشن که وضعیت و جایگاه خبرنگاران روشن‌تر هست، ولی با این حال می‌بینیم که اونها هم از آتش این جنگ در امان نیستن. درسته و این در لبنان نخستین بار نیستش که حمله اسرائیل کشته به بار میاره. پیشتر هم از اسرائیل حملاتی به گروه الجزیره و همچنین خبرگزاری رویتر کرده بود که به یاد داریم تصویربردار رویتر هم کشته شد و چند خبرنگار دیگر هم زخمی شدند و اون وقت هم اتحادیه روزنامه‌نگاران در لبنان و دیگر فعالان رسانه‌ها میگفتند که حمله این اسرائیل به این خبرنگاران عمدی بوده و خب با توجه به اشرافی که اسرائیل داره بر جنوب لبنان، اینکه با پهپادها با انواع اقسام شیوه‌های تکنولوژیک منطقه جنوب لبنان که منطقه بزرگی هم نیست اونجا رو کنترل میکنند، خیلی عجیبه وقتی میبینیم که به خبرنگاران حمله میشه، چون تشخیصش برای اسرائیلی ها خیلی سخت نیست که آیا اینها که اونجا هستند خبرنگارند یا اینی که نظامی هستند. تشخیص اونها کار سختی نیست، به خصوص با اینکه آیا دارید میگید که ممکنه هدفمند بوده باشه، به خصوص با توجه به اینکه بالاخره المیادین میدونیم شبکه‌ایه که هم حامی حزب الله هم تا اندازه حامی دولت سوریه است، به ایران نزدیک هست، ممکنه هدفمند بوده باشه؟ یعنی اون چیزی که دارید میگید اینه؟
اون شما میگم این که ادعای هدفمند بودنش رو نمیشه به سادگی رد کرد. من نمیتونم بگم هدفمند بوده، ولی منظورم این است که قرائنی هم هست که پذیرفتن هدفمند بودنش رو آسان میکنه. یعنی میشه پذیرفت این رو، یعنی ادعای خیلی بیراهی نیست، میشه در قرائنی براش یافت. و وقتی که به رویتر هم حمله شد، خب رویتر که اساساً رسانه بریتانیاییه، هیچ ربطی هم به حزب الله و ایران نداره، بلکه گاهی وقتا حتی از جانب ایران و حزب الله هم متهم میشه به جانبداری، ولی به رویتر هم حمله شد. اصولاً در غزه هم یک بار به BBC هم به خیلی مستقیم سرباز اسرائیلی از روی زمین، حالا نه اینکه پهپاد یا چیز هم نبود، از هواپیما هم نبود، از فاصله زمینی یک سرباز اسرائیلی به خودروی BBC در سال 2014 شلیک کرد که از فاصله نزدیک، و روی این خودرو هم خیلی درشت نوشته بود پرس، مشخص هم بود، اصلا محل جایگاه خبرنگاران هم به اسرائیلی ها اعلام شده بود. از این اتفاقات میفته. حالا من نمیگم که این یک استراتژی است یا یک برنامه‌ای است که ارتش اسرائیل دنبال میکنه، ممکنه به شکل در واقع از جانب در رده‌های پایین نظامی در یک مقطعی این چنین اقداماتی بشه. من نمیخوام خیلی بخوام به صراحت بگم که این کار هدفمنده و عمدن اسرائیل خبرنگاران رو هدف قرار داده، ولی منظورم این هستش که قرائنی بر این که ممکنه هدفمند باشه هم هست. برسیم به کشته شدن چهره‌های نزدیک به حماس و حزب الله در روزهای اخیر. آیا نشانه‌ای می‌بینید که داریم وارد یک مرحله جدیدی از رویارویی در جبهه‌های دیگری میشیم بین اسرائیل و گروه‌های نیابتی ایران در منطقه؟ ببینید، در سمت شمال اسرائیل، میان اسرائیل و حزب الله، که در یکی دو روز گذشته به نظر میرسه که این مرحله تازه‌ای آغاز شده از جهت شدت گرفتن حملات و نوع اصطلاحی که حزب الله به کار میبره. آقای امیر عبداللهیان هم که حتی از صحبت از مرحله جدید کرد، فکر میکنم 2-3 روز پیش. اما از این جهت که این بخواد به با دوباره این سوال مطرح بشه که آیا قراره که جبهه تازه علیه اسرائیل گشوده بشه، به نظر میرسه هنوز وقتش نرسیده و هنوز اراده‌ای و گشایش چنین جبهه‌ای نیست. الان بیش از تنها کسانی که خواهان گشایش این جبهه هستند و خواهان درگیر شدن بیشتر حزب الله و ایران هستند در این جنگ، دشمنان و رقیبان حزب الله و ایران در سطح جریان‌های سیاسی هستند، نه در سطح دولت‌ها. یعنی دولت‌های منطقه به شمول اسرائیل و ایران و همچنین آمریکا هیچ کدوم نمیخوان که چنین اتفاقی بیفته، ولی جریان‌های سیاسی هستن. مثلا میشه اشاره کرد به اپوزیسیون سوریه یا در عراق که اینا دشمنان یا رقیبان سیاسی حزب الله و ایرانند و اینها استقبال میکنن از اینکه برای اینکه این تصفیه حساب‌های قدیمیشون با حزب الله و ایران به اصطلاح رفع بشه و ببینن که اینها در وضعیت دشواری افتادند، این چنین اتفاقی بیفته و جنگ میان پای ایران و حزب الله هم مستقیم به جنگ کشیده بشه. این رو از رفتارشون در رسانه‌ها و شبکه‌های مجازی میشه دید. به طور مشخص خیلی میگن که چرا پس اینها دارن در واقع پشت کردن به فلسطینی‌ها، همینجوری دارن الکی 2 تا راکت میزنن هر روز به اسرائیل و وارد جنگ نمیشن. پس کجا بودن اینها؟ این همه گفتن مقاومت پس کجاست؟ خیلی این نغمه رو بسیار ساز کردن در رسانه‌ها و شبکه اجتماعی، ولی اینها در سطوح جریان‌های سیاسی است و نه دولت‌ها. به نظر میرسه دولت‌ها همونطور که گفتم از جمله ایران، اسرائیل و آمریکا باز هم همچنان خواهان این هستند که جنگ در همین حد مهار بشه و بیش از این فراگیر نشه. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. یک مقام ارشد آمریکایی به فاکس نیوز گفته در حمله دیشب آمریکا به یک خودرو در مجاورت پایگاه هوایی الاسد در عراق حمله هوایی کرده و چندین شبه نظامی وابسته به سپاه رو کشته. سخنگوی پنتاگون با تایید این خبر گفته ارتش آمریکا حملاتی رو به مواضع و پرسنل نیروهای نیابتی ایران در نزدیکی بغداد انجام داده. این مقام گفته این حمله هوایی پاسخی فوری به حمله بوده که این خودرو در 24 ساعت گذشته به پایگاه هوایی الاسد انجام داده. در حمله جنگنده A330 حدود 5 تا 8 شبه نظامی کشته شدند. شاهدان عینی گفتن یک خودروی نیروهای کتایب حزب الله هم هدف قرار گرفته و یک نیروی این گروه کشته شده. این 4مین حمله‌ایه که آمریکا از زمان افزایش حملات در ماه اکتبر انجام میده.
همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، به یاد دارم در سوریه یکی دو بار واکنش نشون دادن، در عراق من حضور ذهن ندارم که اقدام این چنینی کرده باشن. به نظر میاد که زیر فشارها یا زیر تأثیراتی که حالا نمیدونم حملات گروه‌های نیابتی ایران داشته، واکنش آمریکا هم داره بیشتر میشه. ببین، همینجور که تو الان داری به درستی اشاره میکنی، ابهامات زیاد است در مورد این حمله یا حملات. چیزی که اتفاق افتاده است از ساعت 4:30 صبح به وقت محلی در عراق، اون چیزی که در سوشال میدیا ما دیدیم این است که انفجاری در نزدیکی بغداد، در غرب بغداد، در یک محله یا خیابانی به اسم ابو غریب اتفاق افتاده است. و بعد هم تعداد دیگری ویدیو در سوشال میدیا هست که بعضیشون به عربی دارن میگویند که پدافند هوایی است علیه یک سری حالا پرنده ناشناس. و بعد بعضی ها در سوشال میدیا اومدند و نشون دادند که یک هواپیمای A330J که یک دژ هوایی است، توپخانه آتشبار دارد روش، فردا هواپیما غول‌پیکری است و از نزدیک درگیر می شود با نیروهای زمینی. این هواپیما ترانسپاندر خودش رو روشن کرده بوده است. هواپیمایی نیست که رادار گریز باشد، ولی خب عادی هم نیست که امریکایی‌ها بیان ترانسپاندر A330 رو بخوان باز نگه دارن. به معنی این هست که تمام برج‌های مراقبت غیر نظامی میتونن اون رو رصد کنند و این اتفاق افتاده است و خط رد این A330 روی ابو غریب و رمادی ثبت شده است و امروز پنتاگون تایید کرده است به فاکس نیوز که یک فروند هواپیمای A330J که به گوست رایدر مشهور هست، یکی از شخصیت‌های اهریمنی در داستان‌های کمیک آمریکایی، این هواپیما در حملاتی علیه نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی به مواضع خودروها و حالا به نظر میاد بعضی از پرسنل اونها حمله کرده است. در سوشال میدیا از ساعت 4:30 صبح تا زمانی که پنتاگون این داستان رو تایید کند و یک تایید باز هم قطره چکانی بسیار محدود، اطلاعاتی که تقریبا همه رو ما قبلش میدونستیم تو سوشال میدیا و بعد پنتاگون اومده به نوعی تایید کرده است. ابتدا شنیدیم یک خودرو هدف قرار گرفته، 4 نفر توش بودن، یکی کشته شدن. اطلس نیوز گفت عضو کتایب حزب الله بودند. بعد مجله بارونز اومد گفت نه اینا همه حشد الشعبی بودن. حشد الشعبی هم خودش تایید کرده است. گفتن بعد 1 نفر 3 نفر زخمی، الان میگن 5 تا 8 نفر کشته و از کلمه ایر استرایکس یعنی حملات هوایی استفاده کردند، نه یک حمله. آیا این نشان دهنده این است که آمریکایی‌ها در حال تشدید ضد حملات خودشون علیه نیروهای جمهوری اسلامی در عراق هستن؟ همونجوری که تو گفتی 100% این اولین حمله جدی است که به نظر میاد نیروهای نظامی آمریکایی انجام دادن در خاک عراق از زمان 7 اکتبر که حمله حماس به اسرائیل شروع شده است. آیا بار اولی است که دارن این رو علنی میکنن؟ آیا به معنی این است که قرار است تشدید بشود درگیری ها در عراق؟ امریکایی ها ابایی از تشدید درگیری ندارن، اما یک چیزی که اینجا من میتونم بگم این است که الان در شرایط اقتصادی کنونی در آمریکا اعلام این که یک جنگ تمام عیار قرار است صورت بگیرد و یا آمریکایی ها مثل مدل زمان ترامپ بیایند و شروع کنند به تهدیدات لفظی کردن، باعث می شود روی بازار اینجا تاثیر بسیار بدی بگذارد، درست در زمانی که آقای بایدن احتیاج دارد که نشون بدهد همه چیز آرام است. بنابراین من انتظار ندارم که الان پنتاگون ناگهان بیاد اعلام بکنه تغییر استراتژی خاصی داده است. همون جوری هم که شنیدیم گفتن پشت سر هم حمله شده است به پایگاه عین الاسد در طول 24 ساعت گذشته و این حملات هم در پاسخ به حملات گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی صورت گرفته است. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. وال استریت ژورنال به نقل از مقامات آمریکایی میگه تهران برای ارسال موشک‌های کوتاه‌برد پیشرفته به روسیه آماده میشه و مسکو میخواد با توجه به پایان محدودیت‌های موشکی جمهوری اسلامی از موشک‌های بالستیک این کشور در جنگ اوکراین استفاده کنه. بنابر گزارش‌ها روسیه خودش رو برای انجام حملات موشکی و پهپادی به زیرساخت‌های نظامی و غیر نظامی اوکراین در زمستان 2024 آماده میکنه. ارزیابی‌ها نشون میده روسیه با اینکه تولید موشک و پهپاد را افزایش داده، اما با توجه به ادامه جنگ در اوکراین
ذخایر موشکی و پهپادی این کشور رو به کاهشه. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن دی سی با ماست. چقدر محتمل می‌بینید آقای ندیمی واقعا که با به پایان رسیدن محدودیت‌های شورای امنیتی برای ایران روسیه بخواد از موشک‌های میانبرد یا حتی بلندبرد جمهوری اسلامی استفاده کنه؟ خب اگر بتونه روسیه به موشک‌های کوتاه‌برد و میانبرد ساخت جمهوری اسلامی دست پیدا بکنه، مسلماً یک افزایش قابل توجه در کیفیت تهاجمی روسیه علیه اوکراین خواهد بود، همونطوری که تحویل این درون‌های شاهد 131 و 136 در سپتامبر 2022 به روسیه و استفاده از اونها علیه زیرساختارهای اقتصادی اوکراین به ویژه برای روسیه داشت. الان این شاهدها به ستون فقرات تهاجمی دوربرد روسیه تبدیل شدن و با توجه به هزینه پایینی که هر کدوم از اینا برای روسیه داشتن، میشه گفت که خیلی مغروم به صرفه براشون تموم شده، تا جایی که خط تولید شاهد رو هم از جمهوری اسلامی خریداری کردن و در تاتارستان به راه انداختن. در زمینه موشک‌های کوتاه‌برد میشه گفتش که این تحویل اگر صورت گرفته باشه یا صورت بگیره و استفاده از اونها شروع بشه، به ویژه در فصل زمستان که در حقیقت شروع فصل حملات روسیه به زیرساختارهای برق و انرژی اوکراین خواهد بود، برای اینکه به مردم این کشور حد اکثر فشار رو وارد بکنن در این فصل سرد، میتونه تاثیر بسیار قابل بیشتری بذاره نسبت به شاهد، به خاطر اینکه موشک‌های اگر فرض بکنیم همین خانواده فاتح 110 رو در نظر بگیریم که بسیار خانواده متنوعی هست، از انواع کوچکتر تا نوعی که برد حدود 150 کیلومتر دارن، 100 کیلومتر دارن با سر جنگی 150 کیلوگرم، تا انواع دوربردتر که تا برد 1400 کیلومتر و سر جنگی 460 کیلوگرم میتونن با خودشون حمل بکنن. دقت بسیار خوبی دارن و اگر این موشک‌ها به تحویل بشه به اسرائیل و در جنگ مورد استفاده قرار بگیره، میتونه تاثیر بسیار زیادی روی روحیه و توان جنگی و همینطور پشت جبهه اوکراین و زیرساختارهای اوکراین داشته باشه، بسیار بیشتر از درون‌های شاهد 136. البته به تعداد کمتر احتمالاً تحویل خواهد شد، چون من فکر می‌کنم ایران خیلی ظرفیت تولید این موشک‌ها رو داشته باشه، ولی تا حالا به تعداد زیادی تحویل نیروی هوایی سپاه شده و سپاه ممکنه از ذخایر خودش این موشک‌ها رو اگر در سطح سیاسی تصمیم گرفته بشه که این موشک‌ها به روسیه فروخته بشه، موشک‌ها رو به نظر من از ذخایر سپاه خیلی سریع میتونن انتقال بدن به روسیه و تاثیر خیلی فوری هم در جنگ میتونه داشته باشه، به خاطر اینکه به تعداد قابل توجه میتونه مورد استفاده قرار بگیره. و به گمانم میشه حدس زدش که در این شرایط با توجه به اینکه خود فدراسیون روسیه عضو دائم شورای امنیت هست، اگر واقعا موشک‌های جمهوری اسلامی رو خریداری بکنه، نمکگیر بشه به قول معروف از تجهیزات نظامی ایران، دیگه نمیشه تصور کرد که یک قطعنامه دیگری رو وتو نکنه علیه ایران. اینطور نیست؟ روسیه هیچ احتمالی وجود نداره که در شورای امنیت با توجه به حضور روسیه و چین هیچ قطعنامه علیه ایران تصویب بشه، ولی این احتمال وجود داره هنوز تا سال 2025 که بشه مکانیزم ماشه رو در چارچوب برجام علیه ایران به کار انداخت و در اون صورت اگر این اراده سیاسی در ایالات متحده و اروپا وجود داشته باشه که مکانیزم ماشه رو به کار بندازن، در نتیجه به صورت اتوماتیک تمام بعد از یک دوره‌ای تمام تحریم‌های 6-7 قطعنامه گذشته علیه ایران برخواهد گشت و ایران مجددا تحت تحریم‌های سازمان ملل قرار می‌گیره و روسیه و چین هم هیچ کاری نمی‌تونن بکنن. ولی این وابسته به این هستش که کشورهای اروپایی و آمریکا این اراده رو داشته باشن که مکانیزم ماشه رو به کار بندازن. ممنونم از شما. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. پلیس اسپانیا 3 نفر را در ارتباط با سوء قصد به جان آلخو ویدال کوادراس، سیاستمدار راستگرای افراطی این کشور، بازداشت کرده. آقای کوادراس 12 روز پیش در مادرید هدف گلوله مهاجم موتورسوار قرار گرفت و زخمی شد. در همون موقع شورای ملی مقاومت ایران نزدیک به سازمان مجاهدین خلق آقای کوادراس رو حامی خودش توصیف کرد
و جمهوری اسلامی رو مسئول حمله خوند. پلیس اسپانیا این تئوری رو تایید نکرده، اما به خبرگزاری اسوشییتد پرس گفته آقای کوادراس قبلا این احتمال رو مطرح کرده بود که به خاطر ارتباطش با مجاهدین خلق ممکنه هدف حکومت ایران قرار بگیره. پلیس احتمال ارتباط تیراندازی با حکومت ایران رو بررسی کرده، اما تا به حال مدرکی دال بر چنین ارتباطی پیدا نکرده. اسوشییتد پرس میگه در ژانویه وزارت خارجه ایران تحریم‌هایی رو علیه آقای کوادراس وضع کرده و او رو به حمایت از تروریسم و گروه‌های تروریستی متهم کرده. دادگاه ملی اسپانیا تیراندازی به او رو به عنوان یک حمله تروریستی احتمالی مورد تحقیق قرار داده. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن آلمان با ما. آقای مهدوی آزاد، طبیعتاً تا این لحظه هنوز تحقیقات ادامه داره، ما جزئیاتش رو نمیدونیم که چه کسی یا کسانی یا دولتی پشت این حمله بوده، ولی اگر اونطوری که سازمان مجاهدین خلق مدعی هست ثابت بشه که ایران پشتش بوده، چقدر میتونه معادلات رو بین ایران و اتحادیه اروپا عوض کنه؟ بله، ما تا الان هیچ اطلاع رسمی و دقیقی نداریم، حتی حدس متقن محکمی هم نمیتونیم بزنیم. یه مشکل دیگه هم که وجود داره این هستش که به طرفین این دعوا، طرفین اظهار نظر، البته به نسبت‌های مختلف، هیچ کدومشون با اطمینان نمیتونید اظهاراتشون رو به عنوان یک فکت در نظر بگیرید. خب ما میدونیم ویدال کوادراس با سازمان مجاهدین خلق ارتباط زیادی داشت. او البته حامی اپوزیسیون ایران بود در یک دهه اخیر. منتها این دیگه تحقیقی که پارلمان اسپانیا انجام داد این دیگه ثابت کرد که سال 2014-2015 اون مقطع چیزی بوده 800,000 یورو در واقع از طریق 146 نفر از اعضا یا طرفداران سازمان مجاهدین خلق به طرق‌های مختلف از کشورهای مختلف در 15 کشور به حساب‌های حزب باکس، حزب آقای کوادراس ریخته شده. ایشون در بسیاری از جلسات کنفرانس‌های سالیانه سازمان در فرانسه هم شرکت می‌کرد. برای ما می‌دونیم که اون نزدیکه. منتها ببینید ترور 18 آبان 9 نوامبر انجام شد. یک روز بعدش بود، 24 ساعت بعدش، یعنی 19 آبان سایت مشرق نیوز که خیلی روشن نزدیک است به سازمان اطلاعات سپاه یک گزارش مفصلی منتشر کرد با این تیتر: عملیات تروریستی منافقین این بار در اسپانیا، و این ادعا که هدف منافقین، این تیتر رو میخونم واسه همین میگم منافقین، هدف منافقین از ترور کوادراس در اسپانیا چیست. توی اون راستش بخوای ادعایی که مطرح کرده بیشتر شبیه این ادعایی است که در سر ماجرای کشته سازی مطرح میکنن. مردم میکشن، جمهوری اسلامی بعد میگه مخالفین خودشون کشتن، کشته سازی میکنن که آبروی ما رو ببرن. خیلی جوکی شبیه اونه. یعنی میگه که این مجاهد خلق اومده این کوادراس کشته واسه اینکه بندازه گردن جمهوری اسلامی. یه تئوری فضایی دیگه مطرح میکنه، میگه بعد از حمله آلبانی، پلیس آلمانی به سازمان مجاهدین خلق، اینا سعی کردن بیان اسپانیا. 3 تا کشور نظرشون بوده، یکیش آلمان، یکیش اسپانیا، و خب اسپانیا کوادراس مخالفت کرده و اینا عصبانی شدن، اول تهدیدش کردن بعدم کشتنش. میدونید این نوع واکنش جمهوری اسلامی بیشتر من رو به این فکر میندازه، به این شک میندازه که شاید واقعا جمهوری اسلامی پشت این ماجرا باشه. سوابق این چنینی هم داره. در سالهای اخیر ما میدونیم سراغ سیاستمداران خارجی هم رفته، از جمله پروژه‌های مختلفی در مورد ترور اعضای دولت ترامپ منتشر شده، هرچند این شکل رو تا به حال نداشتیم. اگر واقعا اینطوری باشه، اون چون که شما از نماینده سابق اسکاتلند در اتحادیه اروپا میشنوید، میدونید همه دارن میگن که این ناشی از این هست که در پرونده مثلا اسدالله اسدی یا پرونده مشابه اروپا با ایران مماشات کرد. خود همین آقای کوادراس که الحمدلله زنده موند، اصلا یکی از دنبال کننده های اینطوری بود که نباید مماشات کرد و باید سخت گرفت. اگه واقعا اینطوری بشه، اون موقع یک ضربه محکم دیگه به کسانی زده میشه که در واقع در این جور موارد یه جورایی مستقیم یا غیر مستقیم از سیاست مماشات حمایت میکنن یا با جمهوری اسلامی یه جوری کار میکنن. در واقع سیاست میان رانه در اروپا که الان ضعیف شده رو بیش از پیش تضعیف میکنه و حکومت رو بیشتر از پیش به سمت انزوای مطلق هل میده. ممنونم از شما. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن آلمان. حضور بدون حجاب اجباری شماری از دانشجویان دانشگاه پردیس کیش شریف در مراسم فارغ التحصیلیشون که با حضور رئیس دانشگاه صنعتی شریف برگزار میشد به برکناری رئیس این دانشگاه منجر شد. خبرگزاری ایسنا نوشته رسول جلیلی با حکم محمد علی زلفیگل وزیر علوم، تحقیقات و فناوری از سمتش برکنار و عباس موسوی به عنوان سرپرست جدید این دانشگاه انتخاب شده. وزیر علوم در حکم سرپرست جدید پیروی از آموزه‌های اسلامی و روحیه انقلابی رو از جمله انتظاراتی خونده که از عباس موسوی در این موقعیت جدید توقع داره. پنجشنبه پیش و اواخر مراسم فارغ التحصیلی 81 دانشجوی دانشگاه پردیس کیش
تعدادی از دانشجویان دختر بدون رعایت حجاب اجباری اقدام به گرفتن عکس یادگاری کردند. رسول جلیلی رئیس دانشگاه صنعتی شریف که در این جلسه حضور داشت سالن را ترک کرد. با این همه او با واکنش وزارت علوم مواجه شد. ببخشید فیلم و عکسای خوبه به همه میدن. دانشجوهای عزیز یک لحظه خب موسیقی یه خود کم کنید تا من ببخشید معطل شد آقای دکتر و همه دوستان تا از 10 معکوس میشه برید میشونه که بله چشم یک دقیقه یه دونه همه اینجا رو نگاه کنید همه چند دقیقه برای چشم دسته. علی افشاری تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. اگر کسی ندونه که این تصویر از جمهوری اسلامیه نگاه بکنه ممکنه یه دانشگاهی در اروپا باشه یا ایالات متحده باشه. نه چطور هستش که کار به اینجا رسیده و به نظر میرسه که واقعا بازی رو از دست دادن، اینطور نیست؟ بله خب این نشون دهنده یه تغییرات زیادی است که در جامعه ایجاد شده. البته این تغییرات فرهنگی بوده، شاید دهه قبلم اگر اجبار حکومتی نبود و این فضای ارعاب حالا در اینقدر نشکسته بود با کامش همین وضعیت بوده. هیچ وقت اون تصویری که حکومت میخواد ارائه بده از جامعه ایران نبوده. حتی به نظر من در دهه 60 هم اگر آزاد می‌ذاشتن سیمای جامعه اون شکل نه، ولی طبیعتا مثل امروز نبود. من فقط چیزی در پرانتز کوتاه بگم، چون من میبینم جای مختلف میگن پردیس دانشگاه شریف. این یه ظلمی است در حق دانشجویان دانشگاه شریف، چون پردیس‌ها کاملا متفاوتن. متاسفانه در سایه همین سیاست تجاری سازی و چوب حراجی که بر مدارک زدن، اینها با پول میرن بدون حضور در کنکور و غیره. ما در دانشگاه شریف یا تهران پلی تکنیک، دانشگاه شهید بهشتی، اینا که پردیس دارن، من اطلاعاتی که من دارم البته شاید جای دیگه هم دارن، اینها رتبه‌های خیلی بالای کنکور باید برن، حتی اکثر دیگه مثلا 3 رقمی باید باشه، ولی در این پردیس‌ها رتبه 6 رقمی، 7 رقمی و اون انتها هستش. اما واقعش ببینید خیلی نکته خیلی حالا به هر حال تأسف باری هم هست که ببینیم چه کسانی بر این کشور حاکمن و سرنوشت کشور و ملت دست اینهاست. ما هنوز چند هفته نمیگذره که این رئیس دانشکده علوم اجتماعی دانشگاه علامه، حالا من واقعا دکتر نمیشه بهش گفت، غلامرضا جمشیدی ها، این اون واژه‌های زشت رو به کار برده بود علیه دانشجو. بار اولش هم نبوده، تا اینه که دارن چندین و چند بار. این فرد تا به امروز کوچکترین مؤاخذه‌ای هم نشده. اما رئیس دانشگاه شریف اون جلسه رو ترک کرده. تازه بعد دانشگاه بیانیه خیلی شدید و لحنی داده و علیرغم اینا باز اینو برداشتن، ولی خب این فایده نداره. اینا فکر میکنن مثلا نفر دیگری بیارن اون فشار رو بیشتر بکنه. نه، چون این حالت یک حالت مثل پینگ پونگی داره، رفت و برگشتی داره. فشار رو زیاد بکنید نمیتونن اینو که همیشه نگه دارن. اولین فرصت دوباره دانشجویان یه حرکت دیگری انجام میدن، نه فقط دانشجویان، کل زنان در جامعه ایران، چون حمایت اخلاقی هم دارن و همین کار تبدیل به کنش سیاسی هم شده. ببینید فرق میکنه، یعنی فقط ضمن اینکه حالا حتی ممکنه بخش جامعه مذهبی هم احترام بذارن به کسی که میاد از حق خودش دفاع میکنه، اونو یک کنش سیاسی مقابل یک حکومت نامشروع و ظالم هم میدونن. اینم هم از این ور مونده هم از اون ور مونده است یه جوری شرایطش، نه؟ برای اینکه هم از اون جمع خارج شده، طبیعتاً به سری از اون دانشجویان دختر ناراحتن از چنین اقدامی، ولی از اون ورم مقامات جمهوری اسلامی رو هم راضی نمیکنه. خب این سرنوشت چنین افرادی هستش که خودشون رو واگذار میکنن، یعنی کسی که واقعا به حداقل‌های شؤونات دانشگاهی، پرنسیپ‌های دانشگاهی باور داشته باشه، نباید در دولت ابراهیم رئیسی مسئولیت قبول کنه. اینها و حال میگن خود کرده را تدبیر نیست و این چوبی هستش که میخورن و شاید بیشتر از این هم باید بخورن. و حال همین رئیس دانشگاه هم در برخوردها و سرکوب‌هایی که به دانشجویان شده مسئولیت داره. اینها عملاً پوشش نهادهای اطلاعاتی و امنیتی شدن. حالا شاید خیلی بی ارتباط به این نباشه، حالا زنده یاد مهرجویی رو هم یادی ازش بکنیم. یه فیلمی من اخیراً دیدم که آقای مانی حقیقی ساخته در مورد آقای مهرجویی، یه جایی داشت اشاره میکرد به فیلم بانو که اینو به اصطلاح باطل کردم، بهش مجوز نداده بودن، برای 9 سال دادن. این فخرالدین انوار رو دوباره آورد مسئول وقت، این داشت میگفت که من خودم موافق بودم ولی رؤسا مخالف بودن، من باید میگفت، داشت اینجوری توجیه میکرد. خب نه آقا، شما نباید استعفا میدادی میرفتی. شما نمیتونی از خود سلب مسئولیت بکنی بگی من مأمورم و معذورم دیگه تموم شد. خیر، این آقای به هر حال رحیمی رئیس دانشگاه حالا سابق دانشگاه شریف هم همین گونه هستش دیگه.
ممنونم از شما علی افشاری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. فاینانشال تایمز با استناد به آمار سازمان همکاری و توسعه اقتصادی گفته ایران بین سالهای 2020 تا 2021 با افزایشی 141% سریعترین رشد نرخ مهاجرت به کشورهای ثروتمند رو در جهان داشته. در این تحقیق اومده که تعداد مهاجران ایرانی از 48,000 نفر در سال 2020 به 115,000 نفر در سال 2021 رسیده. نتایج این تحقیق میگه رتبه ایران در اعزام دانشجو در سال 2019 از رتبه 19 دنیا به رتبه 17 در سال 2020 افزایش پیدا کرده و در سال 2021 همچنان در رتبه 17 هم باقی مونده. این گزارش میگه مشکلات اقتصادی و سیاسی دلیل مهاجرت و پناهندگی ایرانیانه. بنا به این گزارش ادامه تنش‌های ژئوپلیتیکی بین تهران و رقباش و ترس از اینکه ایران به عنوان حامی گروه‌های ضد اسرائیلی و ضد آمریکایی به درگیری در منطقه کشیده بشه هم از عوامل رشد مهاجرتن. جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی با ما. آقای رجبی، همیشه بعد از انقلاب 57 مهاجرت از ایران بوده. همون اوایلش طبیعتاً بسیاری از کسانی که کسب و کار داشتن یا نزدیک به حکومت قبلی بودن، بعد در دوران جنگ تعدادی رفتن، ولی به نظر میرسه که این آمارها رو که نگاه میکنیم این روند همچنان رو به رشده و هر کسی که واقعا توانش رو داشته باشه، یا نمیگم حالا هر کس، بسیاری از کسانی که توانش رو داشته باشن سعی میکنن مهاجرت کنن. سلام. ببین آقای فرداد، من کمتر از 1 سال از ایران آمدم بیرون دیگه، میدونیم توی کشور چه خبره. واقعیت اینه که مهاجرت، خب گفتید توی دهه 60 بوده، اوایل بعد از سال 57 بوده، اما خب بله یک نخبگانی بوده. میخواستم یه کلمه اینجوری بگم، یعنی افراد خاصی مهاجرت میکردن. روتین زندگی مردم کم کم رسید به جایی که حداقل تا 1 سال پیشی که من اونجا زندگی میکردم زندگی طبیعی وجود نداشت. دلیلش اینه شما با هر کسی که صحبت میکردید، اگر ازش میپرسیدید که تو برای آینده چه فکری داری، میگفت بتونم یه کاری بکنم که از کشور برم. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که زندگی رانتی در کشور بسیار زیاد شده. زندگی رانتی یعنی چی؟ یعنی که امروز اگر یک زندگی طبیعی، یک جوان مثلا میخواهد به یک مهمانی بره، میخواهد یک خوشگذرانی داشته باشه با دوستان خودش، این نیست که در کشور نشه انجام داد. نه، برای افراد و آقازاده ها و نزدیک به حکومت. اگر شما برگردیم مثلا به اینی که تفریحاتی که توی کشور وجود داره، این هم همین شکل شده. به دانشجویان که نگاه میکنیم، امروز داریم میبینیم که صندلی فروشی یا میان مثلا سهمیه های مختلفی رو درست میکنن، اومدن به شکلی کردن که اقشاری رو که وقتی دانشجو خارج میشه روابطش با حکومته که اون یک جایی میاد مثلا میره سر کار، یعنی از شروع میکنن پاکسازی دانشگاه ها، از افراد خودشون وارد میکنن که بعداً بتونن مشاغلی که میخوان به اونجا برسه. امروز چیزی که ما شاهدیم در کشور اینه که یه شروع میکنن یک مهاجرت درون مرزی از روستاها، شهرهای کوچکتر، میان مثلا به تهران، میان به شکلی که فقط بتونن به یک جایی برن. مسائل سیاسی رو هم نگاه بکنیم، اگر میگه در 2021 ما از آبان 98 قسمت زیادی از مردم سیاست به زندگیشون گره خورد. به چه شکلی؟ یعنی اینکه همه مردم مخصوصا تو این 6-7 سال 7-8 سال اخیر بالاخره به وضع موجود اعتراض داشتن. زندگی دخل و خرج نمیخونه، اقتصاد نمیخونه، یک جوان در خیابون که راه میره مشکلات مختلفی براش پیش میاد. این یعنی با سیاست آمیخته شده. بعد اعتراضات که پیش میاد خیلی ها پرونده دار میشن. یعنی شما نگاه میکنید 100,000 نفر رو فقط علی خامنه‌ای ادعا میکنه که عفو دادم. یعنی چقدر بازداشت شده. همه اینها رو که کنار هم میذاریم میبینیم که مهاجرتی که شکل میگیره اول از جوانها، از کسان دیگه، همه اونها برای رسیدن به یک زندگی عادیه و دلیلش اینه که زندگی در ایران از شکل عادی خارج شده و زندگی رانتی شده. یعنی از کار، از شغل، از درس، از رفاه، همه چی رانتی شده.
آقای رجبی اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید. به نظر میاد که حکومت هم تا اندازه زیادی تصورش این هستش که اگر کسی به دنبال این زندگی نرمال به قول شما هست اجازه بدیم برن. خیلی اوقات میبینیم حتی به اپوزیسیون و فعالان سیاسی در داخل ایران میان میگن که اگر میخواید برید برید. یعنی ترجیحشون این هست به نظر میاد که غربال بکنن و اگر کسی دنبال ارزش‌های لیبرال، دنبال آزادی بیشتره بره در اروپا، در ایالات متحده، در کشورهای منطقه باشه تا در داخل ایران برای اونها دردسر درست کنه. واقعیت اینه، یعنی خالص‌سازی اجتماعی داره شکل میگیره. یعنی یک موقعی جمهوری اسلامی میاد میگه دولت باید یک دست بشه، بعد میریم میبینیم که از روانشناس ها رو میگن بعد اطلاعات سپاه اونها رو تایید بکنه، بعد میاد وکلا رو میگه بعد وکلا این بشه، میاد اساتید رو کنار میذاره، اینقدر فضا رو تنگ کنه. حتی بالاتر، حتی کسانی که قبلتر به خودشون نزدیک بودن، تو همین مثلا رد صلاحیت ها داریم میبینیم، اینقدر فضا رو تنگ میکنن که خالص سازی اجتماعی شکل بگیره، مخصوصا بعد از خیزش پارسال. دلیلش به این شد که جمهوری اسلامی اومده تلاش بکنه مثلا یک شکلی از خودش نشون جهان بده، از مثلا استاد دانشگاه، از بازیگر، از فوتبالیست، از غیره، از افراد عادی، شکلی حتی دانشجوها که قبلتر داشتیم میدیدیم. این شکل رو اینها عوض کردن، تغییر دادن. داره نشون میده که جامعه، همه اقشار جامعه، هر جامعه با کشور ایران بالاخره گروه‌های مختلفی داره، هر جامعه قسمتش داره از حکومت فاصله میگیره. جمهوری اسلامی احساس خطر کرده، از سوی دیگه هم دیده که خب همه رو که نمیتواند زندان بکند و اینقدر این فاصله زیاد شده، جمهوری اسلامی از این لیدرهایی که هر کدوم مثلا شاید روی 100 نفر، 10 نفر، 20 نفر بتونن تأثیر بذارن میترسه. اینجاست که میاد فشار اجتماعی رو شروع میکنه، از کار بیکار میکنه، سخت میکنه و میاد یک دستسازی اجتماعی انجام میده، چیزی رو که ما شاهد هستیم. بله، جمهوری اسلامی بیشک میخواهد که اون نخبه هایی که از زیر دست اون نیستن، کسانی که بالاخره با جامعه ارتباط دارن، از دکترها، از اساتید دانشگاه، حتی راننده ها رو ما داریم میبینیم که الان دارن میرن، قشر راننده ها، آیتی هایی که امروز دنیا داره به سمت آیتی میره، همه اینها دلیلش اینه که جمهوری اسلامی میترسه که تمامی این قشرها در روز حساس برای اون مشکل درست بکنن. این شکلی میخواد اونها رو تصفیه بکنه. ممنونم از شما. جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی. طالبان در پاسخ به گزارش هماهنگ کننده ویژه سازمان ملل برای افغانستان مخالفتش را با گفتگوهای بین الافغانی و بازگشت چهره‌های ناکام به دولت اعلام کرده. این گروه گفته مردم افغانستان از طالبان راضی‌اند و حکومت این گروه بر این کشور در حد امکان متوازنه و در مورد امور زنان و تعاملات بیرونیش پایبند ارزش‌های مذهبی و منافع ملی خودش خواهد بود. هماهنگ کننده ویژه سازمان ملل برای افغانستان پیشتر در گزارشش به شورای امنیت گفته بود برای ایجاد حکومت فراگیر، صلح پایدار، تامین حقوق بشر به حاکمیت طالبان چیکار شود. نماینده ترکیه در سازمان ملل فریدون سینیرلی اوغلو مسئولیت گرفت که این گزارش تهیه کنه. دوبار به افغانستان رفت و گزارش خود 4 روز پیش به شورای امنیت ارائه کرد. در این گزارش گفته شده که وضعیت حقوق بشر در افغانستان و وضعیت حقوق زنان در تضاد با تمامی کنوانسیون‌های بین‌المللی است و در عین حال اما از جانب دیگر یک مقدار امنیت بهبود پیدا کرده و برای اینکه یک صلح پایدار در افغانستان شکل بگیره، توسعه اجتماعی بیاید و حقوق بشر و حقوق زنان رعایت شود، نیاز است که یک گفتگوی ملی شکل بگیره برای ایجاد یک حکومت فراگیر. در پایان هم گفته که هیچ نوع مشروعیت بخشی در واقع به طالبان و تلاش برای ادغام طالبان در نظم بین‌الملل بدون مشارکت سیاسی زنان افغانستان ممکن نیست. در پاسخ به این گزارش طالبان گفته که هیچ نیازی به گفتگوی ملی نیست، به خاطر که مردم خواهان برگشت چهره‌های ناکام و فاسد پیشین نیستند در دولت. ما برخواسته از دیدگاه مردم هستیم. محدودیت‌هایی هم که در امور زنان وضع کردیم برخواسته از دساتیر دینی و ارزش‌هایی که مردم به او اعتقاد داره
و در نتیجه به هیچ در خصوص مناسبات بیرونی خود مبتنی بر منافع ملی خود تصمیم میگیریم و به هیچ صورت به هیچ طرف اجازه دخالت نمیدیم. ساعت پیش ما تعقیب میکردم سخنگوی رسمی رهبر طالبان ذبیح الله مجاهد در یک گفتگو با تلونیوز گفت که ما در صورت قوانین سازمان ملل را به رسمیت میشناسیم که سازمان ملل اول ما را به رسمیت میشناسه. با مروری که در یک دو سال اخیر مواضع و گفتگوهایی که صورت گرفته، برداشت من این است که دو طرف منتظره که گام اول کی برمی‌داره. چشمانداز چی است؟ آیا هیچ چشماندازی وجود داره از همین گفتگوهای بین الافغانی؟ حالا میدونم حرف از اینه که چهره‌های دولت قبلی رو میگن به قول اونها ناکام بودن نمیخوان بیان، ولی در داخل همون فضای افغانستان آیا هیچ چیزی در افق دیده میشه که طالبان بخوان امتیازاتی بدن برای مذاکرات؟ به نظر من دادن امتیاز از طرف طالبان تقریبا احتمالش کمتر میه، به خاطر که ارائه امتیازات مد نظری که جامعه جهانی میخواد یک نوع تضادی با هویت طالبان داره، ولی خب ما میفهمیم که سازمان ملل یا قدرت‌های بزرگ برخلاف آن چیزی که حالا در مواضع رسمی میگن سابقه دادن امتیاز به حکومت‌های حالا متخاصم یا سرکوبگر اینا را دارن. به نظر میرسه چشمانداز چندان حداقل برای مردم افغانستان چندان چشمانداز خوبی متصور نیست، به خاطر که در نهایت ممکنه منجر شود به دادن یک سری امتیازات به طالبان و گرفتن امتیازات بسیار حداقلی از طالبان به نفع جامعه بین‌المللی. ممنونم از تو خادمه کریمی همکارم اینجا در استودیو. مدیرعامل مایکروسافت بزرگترین سرمایه‌گذار اوپن ای آی بعد از استخدام سام آلتمن برای رهبری تیم جدید هوش مصنوعی مایکروسافت خواهان تغییرات در هیئت مدیره اوپن ای آی شده، در حالی که اوپن ای آی بعد از آلتمن 2 بار مدیرعامل استخدام کرده. حدود 740 کارمند از میان 770 کارمند این شرکت هم تهدید کردند که اگر اعضای هیئت مدیره استعفا ندن شرکت رو ترک میکنن. 1 نفر از میان 4 عضو هیئت مدیره که آلتمن رو اخراج کردن اعلام کرده از تصمیمش پشیمونه. تا به حال 2 تئوری درباره اخراج آقای آلتمن مطرح شده. تئوری اول میگه ویژگی جدیدی که اوپن ای آی راه اندازی کرده اون رو مستقیما با یک ویژگی جدید سایت پرسش و پاسخ کورا وارد رقابت میکنه و این موضوع باعث برآشفتگی عضو هیئت مدیره آقای آدام دیانجلو شده، مدیر عامل کوارا. تئوری دوم میگه که هیئت مدیره نگرانی که اوپن ای آی بیش از حد سریع و بی‌پروا در حرکت و داره یک هوش مصنوعی خودآگاه اختراع میکنه یا اختراع کرده که برای اشکال حیات مبتنی بر کاربر سودی نداره و بنابراین باعث نابودی حیات در زمین میشه. پوریا ناظمی روزنامه‌نگار علمی از اتاوا همراه ماست. آقای ناظمی، پیش از هر چیز از شما بپرسم تئوری شما چه است؟ چه بلایی بر سر آقای آلتمن در هیئت مدیره آمد؟ خب چندین و چند مورد هستش که آدم باید گمان زنی کنه، چون رویدادهایی که تو این بیش از 72 ساعت گذشته اتفاق افتاده اگه ما بخوایم تبدیلش کنیم تو یه سریال چند فصلی خواهد شدش. اینقدر سریع بود روند تغییرات. از بین در واقع نظراتی که وجود داره، گزینه‌ای که در واقع خیلی بیشتر عنوان میشه همین نکته‌ای که شما گفتین. حالا بدون خیلی‌ها در واقع جدی نمیگیرن ایده هوش مصنوعی خودآگاه رو، ولی دعوا بر سر سرعت توسعه بوده. یعنی یکی از بخشایی که خیلی چالش انگیز بوده اینه که گفته میشه که هیئت مدیره خواهان آهسته کردن تحقیقات و البته به طور خاص وقتی میگیم تحقیقات انتشار محصولات بوده تا زمانی که تحقیقات بیشتر در مورد امنیتش، در مورد کاراییش و خطاهایی که ممکنه وجود داشته بررسی بشه. این یکی از دو دیدگاه رایج در زمینه هوش مصنوعی هست. برای مثال شرکتی مثل گوگل اون معتقده که باید این مسیر رو طی کردش. اما اختلافات این چنین در شرکت‌ها عادیه، ولی اینطوری کودتا نمی‌کنن علیه مدیر عامل. دقیقاً این لفظی که به کار می‌برین درسته، این کودتاست. گزینه دومی که ممکنه باشه، یکی شبیه به اون بحثی است که راجع به کوارا مطرح کردید، اینی که آلتمن با توجه به اینکه خیلی سریع در واقع پیشنهاد سرپرستی تیم هوش مصنوعی مایکروسافت رو داشت. می‌دونیم که مایکروسافت 49% سهام اوپن ای آی رو داره و در واقع بزرگترین سرمایه‌گذارشه و اساساً یکی از دلایل محبوبیت آلتمن هم همین همکاری بود که تونست با مایکروسافت ایجاد بکنه. از قبل متهم میشه، این دوباره جزء گمان
زنی هاست که هماهنگی با مایکروسافت کرده بوده که به هیئت مدیره گزارش نداده. اما به قدری این مسئله ناشفافه که شما اشاره کردید که تو فاصله این 72 ساعت، بیش از 72 ساعت 2 بار مدیر عامل عوض شده. مدیر عامل دوم که در واقع یکی از هم بنیانگذاران در واقع توییچ هستش، همت شر، 2 ساعت پیش در واقع اعلام کرد که اگر هیئت مدیره تغییر بده، این مثال شبیه به این میمونه که یه زمانی از شما یه خودروی آزموده شده رو داره با سرعت آروم میره، راننده رو میتونید اون وسط عوض کنید، خیلی شاید اتفاق عجیب غریبی نیفته. اما یه زمانی موتورسیکلتی رو دارید که داره در یک جاده شلوغ با توجه به رقبایی که هوش مصنوعی اوپن ای آی داره میره و سرعتش فوق العاده بالاست و حالا سر پیچ یه دفعه میخواین راننده رو عوض کنید، طبیعیه که یک موج آشفته ایجاد میشه. و البته اگه فرصت داشته باشم یه نکته دیگه هم شاید بد نباشه اشاره بکنیم. حتما بفرمایید. یه نکته دیگه هم که شاید اگر یه قدم بذاریم عقب‌تر و فراتر از در واقع اوپن ای آی نگاه بکنیم، برمیگرده به سیستم اقتصاد. چون در نهایت به قول معروف باید رد پول رو بگیرید، رد فضای اقتصادی رو بگیرید. زمانی که سیلیکون ولی شکل گرفتش، استارتاپ های مبتنی بر فناوری در ابتدا بازار و در واقع الگوهای اقتصادی رایج رو زیر سوال بردن، مدل های تازه‌ای رو به وجود آوردن. با قدرتمند شدن اونها، غول‌های شکل گرفته به نوعی هنجار تازه‌ای رو به وجود آوردن که این هنجار تازه خیلی شاید دیگه سازگار نباشه با اون چیزی که ریشش بود، با اون برهم زدن سیستم. میدونیم که سیستم های مبتنی بر هوش مصنوعی به نوعی دارن بازی موجود رو عوض میکنن، به نوعی دارن آرامش موجود و نظم موجود رو به هم میریزن. نه فقط برای خودشون، برای همه صنایع، برای همه، هم برای بازار، هم برای شهروندان و برای سیاست، برای فرهنگ. شما تو همین داستان اعتصابی که در هالیوود بود، اعتصاب بازیگران و نویسندگان، میدیدید که یکی از نقاط گری اصلی بحث هوش مصنوعی بودش و به خاطر همین اون ساختار رایج شاید توان واکنش دادن به آن چیزی که در واقع نیازمند این عنصر تغییر دهنده یا تخریب کننده امر هنجار هست رو نداره. شاید اگه بگیم برنده نهایی این وسط کی هستش، فعلا تا الان، چون هر ساعت ممکنه تغییر بکنه، مایکروسافت هست که با این ترتیب در واقع با حمایتی که از آلتمن کردش، چه آلتمن برگرده به اوپن ای آی چه بر نگرده و در واقع در درون مایکروسافت باشه، به نظر میرسه که موتور محرک یکی از پیشروترین سازمان‌ها و سامانه‌های مبتنی بر هوش مصنوعی در اختیار مایکروسافت قرار میگیره و به نظر میاد این رقابت هم خیلی شدت گرفته. حالا من دسترسی ندارم، فکر کنم تعداد کمی دسترسی دارن به این سامانه هوش مصنوعی که آقای ایلان ماسک هم شرکت اکس ساخته و به نظر میرسه از شواهدی که از کسانی که استفاده کردن منتشر میشه این ور و آن ور که اون هم میتونه یک رقیب بسیار جدی باشه برای اوپن ای آی. کاملا درسته. یعنی خب ایلان ماسک اگه خاطرتون باشه زمانی که خودش میدونید که یکی از بنیانگذارای اصلی و بیشترین سرمایه اولیه رو برای اوپن ای آی گذاشت، بعد ازش کناره‌گیری کردش و چنون نامه معروف رو امضا کرد که باید 6 ماه متوقف بشه، ولی در این حال شرکت خودش در واقع تمام 6 ماه توسعه داد و این مدلی که من هم دسترسی ندارم و منتظر گرفتن دسترسیش هستم، ولی گفته میشه که حالا با یک زبان طنز و در واقع طعنه‌آمیز هم میتونه جواب بده و بقیه داستان‌ها. ظاهرا 2 تا مدل داره، مدل عادی و مدل طعنه‌آمیز. مدل جدی‌ترش رو داره مدلی که بعدا شما میتونید تنظیم کنید، مثل اون فیلم اینترستلار که میتونید درجه شوخ طبعی اون ربات رو تنظیم بکنید خودتون. اما غیر از اون در واقع شما ببینید گوگل سالهای طولانی که داره این پروژه رو پیش میبره و آن چیزی که گوگل امروز داره ارائه میکنه با آن چیزی که داره خیلی فاصله داره. گفتم گوگل پیرو اونه که یه ذره آرومتر بره و شرکت‌های دیگه هم دارن این کارو میکنن. یکی از اقداماتی که چند هفته گذشته در واقع اوپن ای آی رو برگ برنده جدیش بود، زمانی بود که در واقع اپلیکیشن ها و در واقع API های ویژه خودش رو داد به کاربران عام اجازه میداد با حداقل دانش تخصصی نسخه شخصی شده در واقع این مدل زبانی و این هوش مصنوعی رو در واقع بسازن. شما برای مثال میتونستید این رو بگیرید و برای ترینش کنید برای وبسایت ایران اینترنشنال و از اون به بعد من زمانی که باش گپ میزدم اون میتونست بر مبنای داده های ایران اینترنشنال با من شروع کنه به گپ زدن و حرف زدن و این کاری بود که بدون دانش فنی پیچیده میشد انجام داد. از یک طرف دیگه پروژه دیگه‌ای که آلتمن پیشنهاد کرده بود ایجاد یک سیفتی نت یا شبکه امن برای کسانی بود که ممکنه دچار مشکل حقوقی بشن به خاطر نقض کپی رایت، یعنی که داشت سعی میکرد استفاده از اون رو ترویج کنه با اینکه اگر از شما شکایت شد ما میایم هزینه دادگاهتون رو میدیم و این رقباهای مختلف هم در واقع دارن این مسیر رو پیش میرن. واقعا شاید اگر بگیم که در طی چند دهه اخیر هیچ چیزی به اندازه این مدل‌های زبانی و توسعه سریعشون تاثیرگذار نبوده،
اغراق نکردیم. شاید اتفاق بعدی که بتونه این رو در واقع به نوعی با این رقابت کنه زمانی باشه که ما این رو با روباتیک پنهان در واقع در هم بگیریم. ممنونم از شما. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا کانادا. و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از تل‌آویو و تجمع خانواده گروگان‌ها که حالا امیدوارند شاید در ساعات پیش رو تعدادی از اونها آزاد بشه به پایان می‌بریم.